هزار بسير الثاني عنصري غربي يعني امام الزمان شنیدم بامیایی هستنی خصوصت بگید چقدر اتوبوس قطع اتوبوس هوایی زمینی بفهمید شیر داغ شیر اصل داغ ببینید شما من سنه نتون دارم سلام علیکم
خیلی خوش اومدین. پرتقال و بستنی، شیر مرغ، شربت. آقا اوری حاضره عکس خواهی بفرم اوری حاضره هرم اوری که بفرم خانمی آقای هرم اوری که بفرم شما همینجا بودا اینجا بودا عکاسی بردار اجازه نمیدهیم Supandri me palmo. خسته نباشید. از کجا تشریف آوردین؟ این بعضی ها دموش هم ریختن بوده مسله. لازم نبوده. مرسی ممنون. لطف کردیم. متشکرم. ممنونم. بفهم. اینم بدین با آبجی. سوال چیزی هم خواستی ما در خدمت مرسی. ممنون. دستتون درد نکنه. اونم خوشتون اومد برام مرسی. کجا میرم اینه شیر باز، شیر داغ، شیر اصل. همه همی، چه معنا، همه پرتقال بفهم. یک شیر داغ، شیر اصل داغ.
هرچی هست نمیه
غذامون حاضره بفهمید قیمه قرمه جوجه کباب ویلکام به زمان انگلیسی گذاشته خب بگم کی به غیر از او چی بده